به نام خدا. عرض سلام، ادب، ارادت خدمت همه عزیزان و همراهان همیشگی ما در مجله آموزش مجازی های زبان. رمضانی هستم و یه آموزش دیگه از سری آموزش های آیین نامه رانندگی. میخوایم در مورد وظایف سیستم تعلیق صحبت کنیم و یه تست هم که در امتحان آیین نامه ازش سوال میاد رو بررسی کنیم. خب سیستم تعلیق یا فنربندی خودرو که در زبان انگلیسی بهش سوسپنشن میگیم، یه قسمت از خودروه که ببینید ارتعاشات و لرزش‌های خودرو مخصوصا در ستون ناهموار جاده، مثلا جای جاده داره ناهمواریه، مثلا یه جای چاله چوله داره مثلا به قول خودمون، خب جلو این ارتعاشات رو میگیره، یه جورایی این لرزش‌ها رو جذب میکنه تا به بدن خودرو و سرنشینان نرسه. چرا؟ چون اگه این اتفاق بیفته سرنشینان احساس راحتی ندارن، هی باید لرزش ها رو تحمل کنن، مخصوصا تو جاده‌ای که داغونه، خب خیلی ناهمواری زیاد داره. پس قسمت خیلی مهمیه، مخصوصا که تعادل خودرو رو هم برقرار میکنه، مخصوصا در سر پیچ ها که مانع واژگونی خودرو میشه، خودرو چپ نکنه بر مثال. پس به اتاق، شاسی و تمام متعلقاتش میگن سیستم تعلیق. مثلا چیا هستن؟ دیدید فنرها، کمک فنرها که جلوی این لرزش ها رو اینا میگیرن. این فنر چه ویژگی داره؟ فرض کنید این فنرها زمانی که یه چرخ خودرو توی چاله‌ای میره، این فنرها حالت نرمی ایجاد میکنن. فرض کنید به جای فنر یه میله باشه، 100% لرزش شدیدی به سرنشینان و به خودرو و بدنه بالای خودرو وارد میشه. پس ستون‌های نگهدارنده، فنرها، کمک فنرها و چرخ‌ها و اتصال این چرخ‌ها و محورهای عقب و جلو خودرو با شاسی برقرار میکنن. خب چه بخشایی داره؟ ما نمیخوام زیاد توضیح بدیم، خب میخوام یه آشنایی کلی راجع به سیستم تعلیق داشته باشیم و یه تست رو با هم انجام بدیم. خب چه بخشایی دارن؟ رینگ و لاستیک هست، فنرها هستن، دمپر یا کمک فنر، میل تعادل یا میل موجگیر، میل رابط، سیبک، بوش، طبق و استارت رو شامل میشن. بحث اصلی ما اینجا چیه؟ وظایف اصلی سیستم تعلیق چی هست؟ خب گفتیم این لرزش ها، این تکانه ها، این نوسان هایی که با حرکت خودرو در سطوح مختلف ایجاد میشه باید جذب بشه. توسط چی جذب میشه؟ سیستم تعلیق. مخصوصا فنرها و کمک فنرها خیلی مهم هستن. وظیفه دیگه چیه؟ عملکرد چرخ ها رو باید ارتقا بده، خب و اصطکاک مناسب ایجاد کنه. لاستیک باید حداکثر اصطکاک رو با سطح جاده آسفالت داشته باشه. مثلا زمانی که جاده لیز هست، اصطکاک خودرو، اصطکاک لاستیک ها با سطح جاده به کمترین حد خودش میرسه، مخصوصا که لاستیک ها آجشون خیلی کم باشه، از حد استاندارد 1.5 میلیمتر کمتر بشه، اصطکاکش کمتر میشه با سطح جاده. بنابراین زمانی که اصطکاک خوب نباشه کنترل خودرو سخت‌تر میشه دیگه، مثل حالت لیز خوردن که کمترین اصطکاک داره، مثل سطح یخی. سیستم تعلیق باید اون اصطکاک مورد نیاز رو به ما بده که کنترل خودرو هم راحت‌تر میشه. پس این وظیفه دیگه سیستم تعلیق بود. وظیفه دیگهش که گفتیم و وظیفه اصلیش هم هست، تامین آرامش راحتی سرنشینان راننده است. و علاوه بر این زمانی که لرزش‌های خودرو پایین بیاد، قطعاً به قطعات دیگه خودرو صدمه کمتری وارد میشه، طول عمرشون بیشتر میشه. فرض کنید خودرو اصلا سیستم تعلیق نداشته باشه، کمک فنر نداشته باشه برای مثال. خب چه اتفاقی برای خودرو میفته؟ قطعاً لرزش زیاد پیدا میکنه و قطعات هم به تبعش لرزش پیدا میکنن، مثلا قطعات مختلفش. خب اینا استهلاکشون بالاتر میره که قطعا، پس از درگیر شدن و حرکت زیاد قطعات دیگه هم جلوگیری میکنن و متعاقباً عمر مفیدشون هم بالاتر میره. وظیفه دیگه که گفتیم حفظ تعادل خودرو این حرکته. زمانی که در جای ناهموار مخصوصا قرار میگیره، این وزن خودرو رو داره تحمل میکنه دیگه، درسته؟ سیستم تعلیق هم همینه دیگه، وزن خودرو رو داره تحمل میکنه. زمانی که اون نرمی رو ایجاد میکنه، خب وزن وارد شده رو میتونه تقسیم کنه. مثلا یه چرخی توی چاله‌ای بیافته، مثلا سمت چپ خودرو، اینو تعادل رو ایجاد میکنه که خودرو کج نشه. یکی از فواید سیستم تعلیق همینه، این تعادل و پایداری خودرو رو حفظ میکنه زمانی که از پستی و بلندی ها داریم عبور میکنیم مخصوصا. خب ما یه تست هم داریم در آزمون اصلی آیین نامه رانندگی که میگه کدوم گزینه جزء وظایف سیستم تعلیق نیست. خب اینو بررسی میکنیم. تامین راحتی راننده گزینه 1 که گفتیم تامین راحتی راننده و سرنشینان، این جزء وظیفش هست، پس این گزینه صحیح نیست. کنترل قدرت و شتاب خودرو، اینو ما اشاره نکردیم، جزء وظایف سیستم تعلیق نیست. گزینه سوم چی میگه؟ حفظ تعادل و پایداری خودرو هنگام عبور از پستی یا بلندی ها، اینم گفتیم.
تعادل پایدار خودرو یکی از وظایف سیستم تعلیقه. و گزینه چهارم ممانعت از واژگونی خودرو هنگام گذر از پیچ‌های تند. این هم گفتیم حفظ تعادل مخصوصا زمانی که سر پیچ‌ها هستیم. این هم جزء وظایف سیستم تعلیق هست. پس گزینه 2 جواب صحیح ماست چون جزء وظایف سیستم تعلیق نیست. خب دوستان در پناه حق باشید.